در شبکه‌های اجتماعی ویدیوی نشر شد که در آن لحظه دست به دزدی زدن یک کارمند میلیشیا ثبت شده است. در ویدیو دیده می شود که کارمند یک شرکت برای پر کردن اجرت‌های یکی از مشتریان از پیش تریزه که مشتریان از طریق آن مراجعت میکنند دور می رود و در همین لحظه یک کارمند لباس رسمی میلیشیا در تن که ظاهرا او هم در نوبت ایستاده بود از فرصت استفاده برده تلفن در روی میزش فراموش کرده این کارمند را اوستاک می بردارد. لحظه تلفن را ربودن کارمند لباس میلیشیایی در تن به دوربین ویدیو کامراهای نظارتی افتاده است. از صحنه ثبت شده در ویدیو دیده می شود که حادثه روز 29 سپتامبر سال 2023 روی داده است، ولی معلوم نیست که این حادثه در کجای تاجیکستان رخ داده است. این هم معلوم نیست که آیا در رابطه با این حادثه یگان تفتیشات یا سنجش برای انداختند یا نه، زیرا سخن درباره آبروی مقامات حفظ حقوق تاجیکستان می رود. مقامات رسمی تا حال این ویدیو را شرح ندادند.